ایراد صدای کوبلینگ فرمون. بریم برای تعمیرش. بریم برای باز کردن موتور. موتور آماده است برای در اومدن. خب موتور در اومد. اینم کوبلینگ فرمون برداری. خب کوبلینگ باز شد، زیرش تمیز شد، گریسکاری شد. حالا اینم میره قرار بگیره سر جوش. چاش بسته میشه که خب بریم اینم تست این ماشین بعد از اینکه کار به اتمام رسید. دیگه هیچ صدایی نداره. این هم داریم بازی میدیم، هم آروم بازی بدیم هم تند. صدا کلن گرفته شد.